نام خالق هستی، بهترین سال زندگی تو. مقدمه و راهنما. رویاهای کوچک نداشته باشید، چون آنها قدرت حرکت دادن قلب انسان را ندارند. یوهان ولفگانگ فن گوته. هدفگذاری مهمترین جنبه تمام برنامه‌ها برای پیشرفت و ارتقاء شخصی است. اعتماد به نفس مهم است. تصمیم گیری دقیق حیاتی است. ویژگی‌های شخصیتی در موفقیت مؤثر است، ولی کل اینها در تعیین کردن هدف متمرکز می‌شوند. پل جی میر. مقدمه. سلام دوستان، شما را میشناسم. شاید شخصا نشناسمتان، ولی چیزهایی درباره‌تان میدانم میخواهید کاری عالی با زندگیتان بکنید. میدانم میخواهید بیشتر داشته باشید، به چیزهای بیشتری دست پیدا کنید و از چیزی که اغلب مردم برای زندگیشان به آن راضی میشوند بالاتر بروید. میدانم که رویاهای بظاهر غیر واقع بینانه و انگیزه های خیلی بزرگی دارید و میخواهید کار ارزشمندی در زندگیتان بکنید. این را میدانم، چون این کتاب را تهیه کرده اید. میبینید من و شما شبیه هم هستیم. ما به اهدافمان میرسیم. بعضیها از مفاهیم این کتاب میترسند، چیز بیشتری نمیخواهند، از داشتن هدفهای بزرگ در ترس و لرز هستند، از قدم گذاشتن بیرون از گله متوسط ها و خارج شدن از محدوده آسایش میانمایگی میترسند. شما همان کسی هستید که برنامه را برایش طراحی کرده اید. 3% برتر. با انتخاب اجرای این برنامه خودتان را از بقیه یا دست کم 97% باقی مانده مردم جدا کرده اید. همانها که به خواسته های زندگیشان توجهی نمی کنند و برنامه‌ای برای خود نمی چینند که زندگیشان را در جهت رسیدن به آن اهداف شکل دهند. اغلب مردم بیشتر مایل هستند برنامه خرید خار و بار بنویسند تا اینکه برای زندگیشان برنامه بچینند. به همین خاطر است که پیشرو شدن در زندگی اینقدر ساده است. کافی است بایستید و به جلو حرکت کنید. اغلب مردم، یعنی 97%شان، نمیتوانند خودشان را به زحمت بیندازند. ناراحت کننده است، ولی واقعیت دارد. ولی نه برای شما. تبریک میگویم. الان ازت میخوام این کتاب رو که با هم دیگه آغاز کردیم، کتاب فوق‌العاده‌ایه. میخوام تا انتهاش با هم ادامه بدیم و از چیزهایی که در درون این کتاب به ما یاد میده در زندگیمون اونها رو به کار ببندیم. چون اگر این کتاب رو فقط بخونیم فکر نمی کنم چیزی به ما اضافه کنه. حتما باید عمل در کار باشه. الان که تا اینجا با من همراه شدی، من رو لایک کن که به من انرژی بیشتری بدی. اگه این کانال رو با دوستانت به اشتراک نداری، با اونها به اشتراک بذار و این رو هم بدون که این کانال با زیرنویس تمام زبانها میتونی ازش استفاده کنی. آیا جدا شدن از گله و جلو افتادن از تمام کسانی که با آنها کار میکنید، با آنها رقابت میکنید، کنارشان زندگی میکنید، با آنها در تماسید و در خیابان میبینید، به این سادگی است؟ بله، به این سادگی است. اگر اینقدر ساده است، چرا همه انجامش نمیدهند؟ در این کتاب نشانتان میدهم که چگونه در چند ماه به چیزی برسید که بقیه در کل زندگی به آن میرسند. اگر انگیزه و شور فراوان برای دوباره طراحی کردن آینده ایتان دارید، این برنامه برای شماست. هر وقت از من درباره مهارت شماره 1
برای رسیدن به موفقیت میپرسند، فوری جواب میدهم توانایی برای مشخص کردن، پیگیری کردن و رسیدن به هدفهای بزرگ. اصول تعیین هدف را وقتی فقط 18 سال داشتم یاد گرفتم. 1. هدف دست نیافتنی برای رسیدن به درآمد 6 رقمی قبل از روز تولد 19 سالگیم در نظر گرفتم. وقتی هنوز دانشگاه می رفتم به آن هدف رسیدم. بعد 1 هدف برای رسیدن به درآمد $1,000,000 در سال تا 5 سال بعد مشخص کردم. به آن هم رسیدم. بعد 1 هدف تعیین کردم که فقط تا 3 سال بعد، یعنی 27 سالگی، چندین میلیون دلار ثروت داشته باشم و در شرکت خودم سالی 50 میلیون دلار درآمدم باشد. به این هدف هم رسیدم. گفتن ندارد که یکی از بزرگترین معتقدان به هدف گذاری در تئوری و عمل هستم. 1 دلیل وجود دارد که چرا هدف گذاری برای اغلب مردم خیلی جواب نمی دهد. رسیدن به هدف فقط نوشتن لیست آرزوها نیست، مثل نوشتن لیست کریسمس نیست که امیدوار باشید وقتی فردایش از خواب بیدار می شوید بابا نوئل آنها را آورده باشد. اینطوری کار نمی کند. 1 فرایند تخصصی برای فهمیدن چیزی که واقعا می خواهید و چیزی که برایتان مهم است وجود دارد. ولی علاوه بر آن طراحی 1 برنامه عملی هم احتیاج است تا شما را برای مدت زمان کافی با انگیزه و مسئولیت پذیر نگه دارد تا به ثمر رسیدن رویاها و اهدافتان را ببینید. در 20 سال از زندگیم حریصانه مطالعه کردم، تمرین کردم و فرایند طراحی را هر سال بهینه کردم تا از سال قبلش بهتر شود و بشود بهترین برنامه سالیانه. میدانم که کار میکند و حالا با شما به اشتراک میگذارمش. حالا این فرمول را در دستانتان نگه داشته اید. بهترین چیزی که تا حالا یاد گرفتم و ثابت شده که برای رسیدن به هدفهای بزرگ دور از ذهن و جاه طلبانه جواب میدهد. این برنامه را دنبال کنید تا شما هم با این فرمول به سمت به واقعیت رساندن رویاهای بزرگ، میل‌ها و اهداف هیجان انگیزتان حرکت کنید. خوش اومدید. وقتی بروید به صفحه بعد، زندگی دیگر هیچ وقت مثل قبل نخواهد شد. با من همراه شوید. بهترین سال زندگیتان مبارک. راهنما: در جنگ جهانی دوم دشمنان به 1 ناو کروز با بیش از 1100 نیرو با اژدر حمله کردند. وقتی کشتی در آبهای خیلی سرد غرق شد، اعضای کشتی برای 5 روز در آب سرگردان شدند، گرسنه، در حال غرق شدن و در معرض حمله کوسه ها. جریان اقیانوس 9 نفرشان را از بقیه جدا کرد. یکی از افسرهای جوان وقتی دید دارند ارادهشان را از دست می‌دهند، ازشان درباره خانواده هایشان و زندگیشان وقتی به خانه برمیگردند پرسید. از آنها خواست توصیف کنند که وقتی به خانه برمیگردند می‌خواهند چه کار کنند. پرسید می‌خواهند به چه چیزی برسند و چه تفاوتی به وجود آورند. کاری کرد تجسم کنند زن و بچه هایشان چقدر ترسیدند و اینکه والدینشان از آنجا که نمی‌دانند آنها زنده اند یا نه چه احساسی دارند. از آنها خواست برای زنده ماندن بجنگند، نه فقط برای خودشان که برای آنهایی که در خانه دوستشان دارند. در نهایت 1 کشتی گذری پیدایشان کرد. 2/3 1100 نفر جان باختند. البته تمام آن 9 نفر که توسط آن افسر جوان انگیزه پیدا کرده بودند زنده ماندند. این داستان کمک می کند اهمیت چشمانداز را بفهمیم. وقتی هیچ چشماندازی نباشد مردم از بین می روند.
چشماندازتان برای زندگی چیست؟ برای این است که از خودتان بزرگتر شوید. می‌خواهید برای چه چیزی بجنگید؟ برای چه کسانی؟ یا برای چه زندگی کنید؟ اسم من دارن هاردی است، ناشر مجله ساکسس. در این کتاب کمکتان می‌کنم جواب بعضی سوال‌ها را پیدا کنید که زندگیتان را عوض می‌کند. مقصود اصلیتان در زندگی چیست؟ چه چیزهایی به شما انگیزه می‌دهند و راهتان می‌اندازند؟ چه چیزی کمک می‌کند تا شور و اشتیاقتان آنقدر دوام بیاورد تا به عجیب‌ترین و دست نیافترین ترین اهدافتان برسید؟ آیا تمام رویاهای بزرگ کودکیتان یادتان می‌آید؟ رویاهایی که برای رسیدن به آنها نمی توانستید صبر کنید تا بزرگ شوند. آن رویاها را به یک دلیل داشتید. پتانسیل درونیتان مشغول شکل دادن به چشماندازی بود از چیزهایی که برای شما ممکن است. جایی میان سفرها، سعیها و مشکلات زندگی. احتمالاً رویاهایتان را فراموش کرده اید، پریشان شده اید یا باور کرده اید چون بقیه مردم به رویاهایشان نرسیدند، شما هم احتمالاً همینطور خواهید بود. میخواهم کمکتان کنم این رویاها را دوباره بکارید و نشان دهید نه تنها ممکنند که قابل رسیدن هم هستند. این راه را خواهیم ساخت تا شما را مستقیم و سریع به رویاهایتان برسانیم. الان که تا اینجا اومدی، برای انرژی بیشتر لطفاً منو لایک کن. اگر سابسکرایب نداری سابسکرایب کن. یاد داستانی افتادم درباره یک دامنه کوه بزرگ و باشکوه که لانه شکننده عقابی در آن بنا شده بود. در لانه عقاب 4 تخم عقاب وجود داشت. یک روز زلزله کوه را لرزاند و باعث شد یکی از تخم‌ها از کوه بلغزد و بیفتد در یک مرغدانی در روستای پایین. مرغ‌ها به صورت غریزی می‌دانند باید از تخم‌ها مراقبت کنند و بنابراین یک مرغ پیر داوطلب شد تا از آن تخم بزرگ مواظبت کند. یک روز تخم ترک خورد و یک عقاب زیبا به دنیا آمد. ولی عقاب جوری تربیت شد تا مرغ باشد. خیلی زود باور کرد فقط یک مرغ است. عقاب عاشق خانه و خانواده‌اش بود، ولی روحش طلب چیزی بالاتر داشت. یک روز وقتی در مزرعه با دوستان جوجه‌اش بازی می‌کرد، نگاه کرد به آسمان و گروهی از عقاب‌های باشکوه را دید که در آسمان‌ها اوج می‌گیرند. گریه کرد. آه کاش من هم می‌توانستم مثل این پرنده ها اوج بگیرم. جوجه ها مسخره اش کردند. نمی‌توانی مثل این پرنده ها اوج بگیری، تو مرغی. مرغ‌ها پرواز نمی‌کنند. عقاب همینطور خیره مانده بود به آسمان، خیره به آن بالا، به خانواده واقعیش و آرزو می‌کرد بتواند با آنها باشد. هر بار که رویایش را مطرح می‌کرد به او می‌گفتند نمی‌تواند به آن برسد. در نهایت بعد از یک زندگی طولانی به عنوان یک مرغ عقاب مرد. به شکل یک مرغ. نتیجه داستان چیست؟ اگر به مرغ‌هایی که اطرافتان هستند گوش دهید، مثل همانهایی زندگی می‌کنید و می‌میرید. مثل یک مرغ. درون شما یک عقاب است. از کجا می‌دانم؟ اگر چیزی درونتان شما را به یک کتاب وصل نمی‌کرد، انتخابش نمی‌کردید. این ندای درونتان است برای اوج گرفتن. شما عقابید. حالا وقتش است که رویاهایتان را دنبال کنید، نه کلمات مرغ‌ها را. حالا دوره شماست. حالا وقتی است برای اوج گرفتنتان. باور دارم که همه چیز به یک دلیلی اتفاق می‌افتد و هیچ تصادفی در کار نیست. این فرصت شماست، زمانه شما و شانس شماست. ولی به شما بستگی دارد که بتوانید این نکته را بگیرید و به این ندای درونی جواب دهید.
جوری زندگی می کنید که برای خودتان مجسم کرده اید. جایی هستید که می خواستید الان باشید. فکر می کنید می توانستید ثروتمندتر و سالمتر باشید. روابط صمیمی و بهتری داشته باشید و دوستهای بیشتر و تجربه های لذت بخشتر داشته باشید و ذهنتان نسبت به الان آرامش بیشتری داشته باشد. میخواهم کمکتان کنم که این رویاها را دوباره درونتان بکارید و به خودتان نشان دهید که نه تنها ممکنند که شدنی‌اند، ما راه را برای رسیدن مستقیم و سریع به آن رویاها می‌سازیم. حالا وقت یک نقطه عطف است. احتمالاً معنی دیوانگی را می‌دانید. انجام یک کار مشابه بارها و بارها و انتظار برای رسیدن به نتایج مختلف. اگر می‌خواهید امسال با سال قبل فرق داشته باشد، وقتش شده که کاری متفاوت بکنید. یک باور بسیار انگیزه بخش. مهم نیست چه گذشته‌ای داشته اید، شما آینده‌ای بی‌نقص خواهید داشت. انسان‌ها منحصر به فردند. ما تنها گونه‌ای هستیم که می‌توانیم جریان زندگیمان را کاملاً عوض کنیم. مورچه‌ها نمی‌توانند، سوسمارها و شیرها هم همینطور. اگر یک قاز بخواهد زمستان به جای غرب به جنوب پرواز کند، نمی‌تواند. حیوانات کلاً از طرف محرک‌هایی که در کد ژنتیکیشان نوشته شده است کنترل می‌شوند. ولی ما فرق می‌کنیم. به عنوان یک انسان، اگر داستان زندگیتان را که تا حالا دوست ندارید می‌توانید بیاندازیدش دور و یکی جدیدش را بنویسید. از هر کسی که در زندگی به موفقیت بالایی رسیده بپرسید. همه‌شان یک نقطه عطف تاثیرگذار داشتند. وقتی یک تصمیم واضح و سفت و سخت گرفتند، از آن موقع به بعد زندگیشان هیچ وقت مثل قبل نبوده است. آنها یک خط نمادین روی ماسه کشیدند و عادتهای گذشتهشان را از دیدگاه جدید نسبت به خودشان و آن زندگی که می‌خواهند به سرانجام برسانند جدا کردند. بعضی‌ها این نقطه عطف را در 15 سالگی به وجود آوردند، بعضی‌ها هم در 50 سالگی، بعضی‌ها هم این کار را چندین بار در عمرشان انجام داده‌اند و بعضی‌ها هم هیچ وقت انجامش ندادند. چالش من برای شما این است: همین حالا نقطه عطفتان را بسازید. امسال، این ماه، امروز، این لحظه. کاری که تا حالا انجام داده اید فقط بخش کوچکی است از چیزی که واقعاً برایتان ممکن است. امروز که این کتاب را برای شما میخونم، 10 دومین ماه میلادی از سال 2026 است. یعنی تقریباً 40 روز از سال جدید گذشته است. پس همین الان شروع کن. فقط بخش کوچکی است از چیزی که واقعاً برایتان ممکن است. شما خیلی قدرتمندتر، تواناتر و با استعدادتر از چیزی هستید که به خودتان اجازه داده اید باشید. تنها چیزی که از والاترین چشماندازتان به زندگی جداییتان می کند جرأت است. جرأتتان را جمع کنید تا اعلام کنید. امسال نقطه عطف شماست. یک تصمیم بگیرید. وقتی ساعت تحویل ساعت بعد را نشان داد، می توانید به این لحظه و این سال به عنوان نقطه عطف اساسیتان برای رسیدن به زندگی رویایی که از آن لذت می برید نگاه کنید. چگونه از این برنامه استفاده کنیم؟ هر قدم از این برنامه یک لایه جدید از کیک است. خیلی مهم است که قبل از رفتن به مرحله بعد هر قدم را تکمیل کنید. اگر قبل از کامل شدن کیک روی آن خامه اضافه کنید، خراب می شود. برنامه تان هم
اینجوری است. حالا بگذارید هشداری دهم. شاید هیجان زده شده باشید و بخواهید برنامه بهترین سالتان را بچینید، ولی زندگی سختی‌های خودش را دارد. احتیاج خواهید داشت که دائم خودتان را مجبور کنید برای این کار زمان بخرید. بعد به سیستم هفتگی مدیریت دستاوردها وفادار بمانید. این مهارت اصلی برای موفقیت است. پس اگر این کار را نکنید نتیجه‌ای نمیگیرید. نمیتوانم ساده تر از این به شما بگویم. اینجور نباشید که از این فرایند جا بمانید و بعد شکایت کنید که زندگیتان آنطوری که می‌خواستید و فکرش را می‌کردید نیست. همین است و همین. نیاز دارید کار کنید. با من همراه باشید. خیلی ساده است و انجام دادنش پیچیده نیست. مطمئناً ساده تر از بهانه تراشی است و میگوید چرا از پتانسیل هایتان دست کشیده اید و همچنان با رنج و نارضایتی زندگی می کنید. بگذارید سفر شروع شود. حالا وقتش شده که بهترین سال زندگیتان را برنامه ریزی و از آن مهمتر زندگی کنید. میخوام یه چیزی رو شخصی با شما در میون بذارم. چند روز پیش من به یک پروژه کاری جدید فکر میکردم و الان با خوندن این کتاب عزمم رو جزم‌تر کردم که این پروژه رو حتی اگر با نه مواجه میشه، یعنی با جواب منفی مواجه میشه، ولی اعلام کنم و ممکنه که جواب مثبت بگیرم. یعنی نمیدونم چی میشه، ولی با خوندن این کتاب عزمم جزم شد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.